موجودی انسان نما. یک کاربر ردیت در رومانی این فیلم رو به اشتراک گذاشته. یکی از کاربران نوشته بر طبق افسانه‌های ژاپنی اون یک کاپاه. کاپاها شیاطین آب هستند و اغلب به صورت کوچک و با ویژگی‌های ترکیبی از انسان و لاک‌پشت توصیف میشن. پوست سبز و فلزدار، دست‌ها و پاهای پره‌دار و گودالی شبیه کاسه در بالای سرشون که آب رو نگه می‌داره و منبع قدرتشونه. گفته میشه که کاپاها در زیستگاه‌های آبی زندگی میکنن و برای تعامل با انسان‌ها و حیوانات بیرون میان. اونها به خاطر شوخی‌هاشون معروفن که از شوخی‌های بی‌ضرر تا ترفندهای خطرناک و مرگبار متغیرن. کاپاها به تلاش برای کشیدن افراد و حیوانات به داخل آب تا جایی که ممکنه اونا رو غرق کنن مشهورن. با این حال این موجودات که از افسانه‌های ژاپنی هستند به آداب و اصول اجتماعی هم پایبندن. اگر کسی به کاپا تعظیم کنه اون هم مجبور به تعظیم کردن میشه که باعث میشه که آب درون سرش به بیرون بریزه و اون ناتوان میشه. در برخی از داستانها اومده که کاپاها میتونن به دوستی با انسانها ترغیب بشن و در ازای احترام و هدایایی مثل خیار که غذای مورد علاقه اوناست کارهایی رو برای انسان انجام بدن. بعضی از کاربرا معتقدند که این شبیه به بابا یاگاه، جادوگر ترسناک افسانه‌های اسلامی. بابا یاگا معمولاً در کلبه‌ای که روی پاهای مرغی ایستاده زندگی میکنه و میتونه به فرمان اون حرکت بکنه. اون به خاطر دزدیدن کودکان و آزمایش شجاعت کسانی که وارد قلمروش میشن شناخته شده. آیا این موجود یک کاپاه یا بابا یاگا یا چیز دیگری؟ یک کاربر دیگه اشاره کرده که این فقط ممکنه یک فرد مسن باشه که با چوب دستی حرکت میکنه. اما منتشر کننده ویدیو گفته که این ویدیو در یک حیاط بسته گرفته شده و یک فرد مسن نمیتونه از حصار بپره. آیا این موجود واقعا انسانه؟ نظر شما چیه؟ تجربه ترسناک در جاده. یک کاربر تیک تاک در حال رانندگی با دوستاش در یک منطقه جنگلی دورافتاده در شب یک صحنه وحشتناک رو ضبط میکنه. What? Stop. No, Stop. I'm not. I'm not. No. What? Dude? Bro. They were soaked. زنی که بر روی زانوهاش در وسط جاده قرار داشت. گروه پس از دور شدن دوباره به محل باز میگردند و این بار صدای ناله های اون رو هم میشنوند. این ناله ها باعث شده که برخی از کاربران در نظرات این زن رو با موجوداتی افسانه‌ای مانند لایورونا، زنی که در افسانه‌های لاتین به دنبال فرزندان گم شده‌اش میگرده، یا وندیگو مقایسه کنند. Down there, that had to have been why she was so wet. This was the spot that she had left. I don't know why or what was going on. چند ساعت بعد در حدود ساعت 5 صبح گروه به اون مکان باز میگرده و با طلوع خورشید اون چیزی که پیدا میکنن شگفت زدشون میکنه.
گروه با مقامات تماس گرفتن و به اونا اطلاع داده شد که زن به بیمارستان منتقل شده. همچنین کاربر تیک تاک توضیح میده تو یک ویدیوی دیگه که چرا گروه تصمیم گرفت برای اون زن متوقف نشه. We were not stopping the car. We were not going to put her in our car because this woman was making sounds that. اما با وجود این احتمال که این زن ممکن بوده یک موجود شیطانی باشه، دلایل زیادی برای توقف نکردن تو اون لحظه وجود داشته. شما بگید اگر شما بودید آیا توقف میکردید؟ بانوی گردن خمیده. در سال 2012 زمانی که یک مدرسه قدیمی در حال تخریب بود، زنی که روند تخریب رو با دوربین ثبت میکرد به عکس‌هایی برخورد که یکی از اونها بحث‌های ترسناکی رو برانگیخت. در این عکس درست در سمت چپ یک شکل اسرارآمیز در میان آوار ایستاده. با روشن کردن تصویر شکل مرموز به وضوح دیده میشه. آیا این تصویر از حضور یک روحه که در عکس ثبت شده یا فقط بازی نور و مخروبه هاست؟ بعضی از کاربران در نظرات اون رو به بانوی گردن خمیده نسبت دادن. بانوی گردن خمیده شخصیت ترسناکیه برگرفته از یک رمان وحشتناک. این روح به خاطر مرگ از طریق حلق‌آویز شدن گردنش کج شده و در این رمان شخصیت اصلی داستان رو تسخیر میکنه. حالا چرا در این مدرسه این روح به شکل بانوی گردن خمیده دیده شده؟ در حالی که بسیاری از افراد در قسمت نظرات امیدوارن که این شکل تنها یک مانکن باشه، برخی دیگه مطمئنن که این یک روحه و بدون شک بسیار ترسناک. روح در پنجره. یوتیوبر ناتالی بونوویچ قبل از اینکه خونش رو برای فروش بگذاره در حال ضبط ویدیو بود که چیزی آزاردهنده رو ثبت کرد. اون بعداً در حین مرور ویدیو متوجه این ثبت شد. شکل عجیبی در اونجا پدیدار میشه و این موضوع نظرات رو به دو دسته تقسیم کرده. یک یوتیوبر می نویسه این فقط به نظر میرسه که بازتاب‌های نوره و یک یوتیوبر دیگه پاسخ میده من چیز سفید رنگی مانند یک چهره رو تو پنجره وقتی ظاهر و سپس ناپدید شد دیدم. اگرچه بسیاری معتقدند که این نگران کننده است، اما بیشتر افراد بر این باورند که احتمالاً فقط بازتاب نوره. برخی اشاره میکنن که به محض اینکه اون به سمت چپ حرکت میکنه شکل کوچکتر میشه به دلیل تغییر نور. احتمالاً این یک مورد فقط از نور و سایه است، اما باید اعتراف کرد که این تأثیر ترسناکی رو ایجاد کرد. روح در آشپزخانه. در این ویدیو یک روح به وضوح در حال ایجاد ترس در آشپزخانه است. Hello， 我们老南瓜，上来，见，毛肚，要吧？没有了，我们南瓜没我脾气呢。آپلود کننده این ویدیو هیچ تاریخچه و توضیحی در مورد این کلیپ نداده. مشخص نیست که آیا این مکان شهرتی برای فعالیت‌های ماورایی داره یا نه.
ولی اگر این اولین باره به نظر میرسه که آخرین بار هم نخواهد بود. عروسک نفرین شده. یک کاربر تیک تاک فعالیت‌های ماورایی و از یک عروسک در انبار نگهداری عروسک‌ها به اشتراک میذاره. این عروسک مورد نظره. تصاویر ضبط شده فعالیت‌های مرتبط با این عروسک نفرین شده رو به نمایش میگذاره و بینندگان رو میترسونه. نگهبانان این انبار گفتن که صداهای عجیبی از داخل این واحد به گوش میرسه. دوربین داخل واحد عروسک رو در حال نشستن و سپس تقریباً ایستاده شدن ثبت کردن. بسیاری در کامنت ها معتقدن که این عروسک دارای روحی شیطانیه. اونا میگن ارواح شیطانی علاقه دارن که به اشیا بچسبن. و حالا ما مطمئنیم که هرگز دوست نداریم این عروسک رو با خودمون به خونه بیاریم. سنتیپد قولاسا. یک اینستاگرامر یک ویدیو از یک سنتیپد قولاسا در آمازون به اشتراک گذاشته. این حشره قولاسا یکی از شگفت‌انگیزترین ها در جهانه، با طولی که تا 30 سانتی متر میرسه. بدن این موجود شامل 21 تا 23 بخشه که هر کدام دارای یک جفت پا هستن. نوع پاسفید به خاطر رنگ متضاد پاهاش متمایزه. بدن معمولاً به رنگ قهوه‌ای تیره یا سیاهه، در حالی که پاها رنگی روشن دارن و ظاهری منحصر به فرد و ترسناک به اونا میدن. این گونه عمدتاً در جنگل‌های بارانی گرمسیری آمریکای جنوبی از جمله مناطق حوزه آمازون یافت میشه. معمولاً زیر تنه‌های درخت، سنگ‌ها و در میان برگ‌ها پنهان میشن و در شب برای شکار طعمه‌هاشون فعالیت میکنن، چون شکارچی شبانه هستن. اون از زهر قدرتمند خود که از طریق پاهای جلویی تغییر شکل یافته‌اش به طعمه ها وارد میکنه برای بی حرکت کردن و کشتن اونها استفاده میکنه. این زهر میتونه درد شدید و علائم دیگری رو در انسان‌ها ایجاد کنه، هرچند که به ندرت کشنده است. اما نگران نباشید، برخورد با سنتیپد قولاسا به خاطر طبیعت شبانه و خجالتی اون نادره. با این حال زمانی که این مواجهه رخ بده میتونه به خاطر اندازه و مکانیزم های دفاعی تهاجمی سنتیپد بسیار دلهره آور باشه. لایورونا. یک تیک تاکر گفته در حالی که در تاریکی در حال موتورسواری بوده با یک چیز عجیبی برخورد کرده. بسیاری در نظرات معتقدن که این میتونه یک لایورونا باشه. ما بارها در مورد لایورونا صحبت کردیم، اما برای کسانی که با اون آشنا نیستن خلاصه ای از تاریخچه اون رو میگم. لایورونا که به معنای زن گریان است، یک شخصیت افسانه‌ای در آمریکای لاتینه. این شبح زن همیشه در حال سوگواری برای از دست دادن فرزندانشه. افسانه اون از زمانی آغاز میشه که شوهرش به تدریج به اون بی‌علاقه میشه و وقت بیشتری رو بیرون از خونه و با زنان دیگر میگذرونه.
و این زن در حالت حسادت و دلسردی زیاد در یک حمله خشمالود و با ناامیدی فرزندانش رو درون آب غرق میکنه و بلافاصله از کار خود پشیمان میشه. با احساس گناه زیاد اون خودش رو هم در درون آب غرق میکنه. هنگامی که به دنیای پس از مرگ میرسه، ماریا از ورود به بهشت محروم میشه و تا ابدیت محکوم به گشت و گذار در زمین و به دنبال فرزندان گم شده خودش میشه. ناله های شبحی اون در شب به عنوان هشداری و شکایتی از اعمالش شنیده میشن. اگرچه موتور سوار ما هیچ ناله‌ای رو نشنیده، ولی شاید اون لایورونا رو در حال سوگواری ثبت کرده باشه. کوریودالیدا. آیا از حشرات می ترسید؟ پس بهتره که این رو نبینید. یک کاربر ردیت ویدیویی رو به اشتراک گذاشته که توی اون میتونید یک کوریودالیدا رو ببینید، یکی از بزرگترین حشرات پرنده در جهان. واقعا ترسناکه. این حشره معمولاً به نامهای دارچین‌پر یا ماهیپر شناخته میشه و به خاطر اندازه قابل توجه خودش بسیار معروفه. به ویژه نرها که میتونن طولهای قابل توجهی با بالهایی به عرض 7 تا 17 سانتی متر داشته باشن. طول بدن دارچین پرها به استثنای چنگک های جلو معمولاً بین 5 تا 10 سانتی متره. اگرچه این حشرات در سراسر جهان یافت میشن، ولی در قاره‌های آمریکا به وفور دیده میشن. این حشرات معمولاً در نزدیکی منابع آبی زندگی میکنن، زیرا لاروهای اونها برای رشد به محیطهای آبی نیاز داره. با وجود اینکه آرواره های اونها ظاهر ترسناکی بهشون میده، ولی به صورت کلی برای انسانها بی خطر هستن. اگرچه اگر به صورت نادرستی دستکاری بشن، نیش دردناکی دارن. پس یه قدم به عقب بردارید و مواظب چنگک های اونا باشید. خانه تسخیر شده. حدود ساعت 2:15 بامداد، محققان پارانورمال در خانه تسخیر شده هیل در مینرال ولز تجربه‌ای واقعا ترسناک رو داشتن. اونا یک فیلم رو به اشتراک گذاشتن. به زن روی تخت توجه کنید. اگرچه وسعت دید به خاطر مردی که جلوی اون ایستاده مسدود شده، اما زن به وضوح به شدت از تخت توسط یک نیروی نامرئی کشیده شده. One. He's like, where'd she go? He just looks over and she's gone. اینجا دوباره اون رو ببینید. اونها از اتاق خارج میشن، اما نتونستن از اون فرار کنن. حدود 1 ساعت بعد، حدود ساعت 3 صبح، یکی از اعضای تیم دوباره وارد اتاق میشه و این اتفاق میفته. دوباره به نظر میرسه که روح به شدت عضو تیم پارانورمال رو هل میده. این بار پس از اینکه اونا خارج میشن، یک چیزی در رو میکوبه و دسته در رو میکشه. به دسته در دقت کنید. واضحه که یک چیز شیطانی در اینجا اقامت داره.
اگر هرگز نام خانه هیل در مینرال ولز رو نشنیدید به این گوش کنید. ساخته شده در اواخر قرن 19. خانه هیل به طور اصلی محل اقامت خانواده‌های ثروتمند محلی کایل و یاگر بود که در توسعه مینرال ولز نقش اساسی داشتند. با معماری ویکتوریایی و باغ‌های سرسبز خود این عمارت نمایشی از ثروت اونها بود. در طول دهه‌ها خانه چندین بار به مالکیت‌های مختلف در اومد و هر مالک اون رو غنی‌تر کرد. در طول سالها گزارش‌های متعددی از فعالیت‌های پارانورمال در خانه هیل به دست اومد که اون رو به نقطه‌ای متمرکز برای شکارچیان ارواح و علاقمندان تبدیل کرده. بازدید کنندگان و ساکنان تجربیات نگران کننده‌ای از جمله قدم‌ها، صداهای عجیب، نقاط سرد، خنده‌های کودکانه و زنی در لباس سفید که توی راهروها میچرخه روایت کردند. شهرت تسخیر شده خانه هیل اون رو به یک مقصد محبوب در تگزاس تبدیل کرده. ماتریکس. آیا این خانم در یک نقص ماتریکس گیر کرده؟ تیک تاکر متا کابوی بر این باوره که ممکنه اینطوری باشه. اون ادعا میکنه که این خانم الگوی خاصی رو مکرراً تکرار میکنه. اون میگه که این 4مین باره که این خانم این کار رو انجام میده و من فکر میکنم که این یک نقص در ماتریکس باشه. نقص در ماتریکس به یک ناهنجاری یا رویداد بظاهر غیرقابل توضیح اشاره داره که نشانه‌ای از وجود یک واقعیت شبیه سازی شده است. این رویدادها میتونن از موارد معمولی مانند تکرار یک الگو تا موارد به طور عمیق از واقعیت و توهم را به چالش بکشن. دژاوو، احساس اینکه موقعیت حال حاضر قبلا تجربه شده، معمولا به عنوان یک نقص ملایم در ماتریکس ذکر میشه، در حالی که توضیحات روانشناختی دژاوو را به حافظه و فرایندهای شناختی نسبت میدن. برخی پیشنهاد میکنن که ممکنه نگاهی گذرا به ساختار یک واقعیت شبیه سازی شده باشه، جایی که همون سناریو دوباره پخش میشه. تکرار این خانم به نظر میرسه که ممکنه لغزش زمانی یا دژاوو باشه یا ترکیبی از هر دو. به طور مکرر به زمان برمیگرده و همون زن رو میبینید که همون الگوهای رفتاری رو تکرار میکنه. شاید اون فقط یک دژاوو رو تجربه میکنه. آیا دنیای ما فقط یک شبیه سازی پیچیده است؟ بعضی می نویسن که این یک توضیح بسیار ساده داره. این ممکنه یک وسواس باشه. خیلی از انسان‌ها وسواس خاص یا حساسیت‌هایی در مورد انجام یک کار دارن. چیزهای رایجی مثل تمیزکاری مفرط، شستشوی دست، بررسی قفل‌ها یا لوازم، شمارش یا تکرار اعمال. این رفتار به منظور پیشگیری از یک رویداد ترسناک یا کاهش اضطراب انجام میشه، حتی اگر اغلب به عنوان بیش از حد
یا غیر منطقی شناخته بشن. حالا نظر شما چیه؟ آیا این زن وسواس داره یا در ماتریکس گیر کرده؟ چرخش یو شکل شهاب سنگ. یک کاربر تیک تاک با انتشار این ویدیو سوال کرده که آیا یک شهاب سنگ میتونه یک چرخش یو شکل انجام بده؟ بسیاری در نظرات به شوخی نوشتن این آیرون منه یا یک موجود فوق‌العاده دیگه. یکی نوشته این منم هر بار که قراره زندگیم رو سر و سامون بدم. اما آیا واقعا این میتونه یک شهاب سنگ باشه؟ در واقع شهاب سنگ ها نمیتونن پس از ورود به جو زمین یک چرخش یو شکل انجام بدن. این به این دلیله که شهاب سنگ ها پس از ورود به جو با سرعت های بسیار بالایی حرکت میکنن. اغلب با سرعت 10,000 مایل در ساعت. مسیر حرکت اونها توسط زاویه ورود اولیه و نیروهای مؤثر بر اون مانند گرانش و مقاومت جو تعیین میشه. طبق قوانین فیزیک یک جسم در حال حرکت تا زمانی که یک نیروی خارجی بر اون وارد نشه به مسیر خود ادامه میده. در حالی که مقاومت جو زمین میتونه سرعت یک شهاب سنگ رو کاهش بده، نمیتونه مسیر اون رو معکوس کنه یا باعث چرخش یو شکل شه. بنابراین یک شهاب سنگ نمیتونه چنین چرخشی انجام بده. این ممکنه یک موشک یا آتش بازی باشه یا شاید واقعا یک ابرقهرمان. چه کسی در حیاته؟ یک تیک تاکر ویدیویی رو از حیات خونش که در اون شخصیت عجیبی به آرامی دیده میشه به اشتراک گذاشته. این موجود با سرعت بسیار آهسته حرکت میکنه و در وسط حیات میچرخه. شروع به قدم زدن میکنه، دوباره به سمت دیگه میره. بزرگ نمایی کردیم و فکر نمی کنم که یک شخص زنده باشه. بعد از مدتی به نظر میرسه موجود از همون مسیری که اومده حیات رو ترک میکنه. اما خیلی زود دوباره به تصویر برمیگرده. اندکی بعد یک ماشین نزدیک میشه و این موجود دوباره خارج میشه. بعضیا میگن این یک شخص واقعیه چون وقتی صدای ماشین رو شنید از اونجا دور شد، پس این یک روح نیست. یکی دیگه نوشته این فقط یک آدمیه که میخواد صاحب ویدیو رو بترسونه. ولی یه سری هم میگن این یک روحه که لباس عروس پوشیده و احتمالاً در روز عروسیش فوت کرده. آیا این یک شبگرده یا یک روح؟ چالش با روح. هرگز با یک روح چالش برگزار نکنید. یک کاربر اینستاگرام این فیلم رو از اتفاقات مرموز در دفترش به اشتراک گذاشته. So this happens a lot. The books go from the shelves to the floor. From the shelf to the floor just on their own, right? Like
it's just a joke. If there was a proper ghost, you'd give me a clear sign. On their own, right? Like, it's just a joke. If there was a proper ghost, you'd give me a clear sign. اون میگه این یک مدرسه قدیمیه که حدود 450 سال قدمت داره. مانند بیمارستان ها، مدارس نیز اغلب نقاط بسیار داغی برای فعالیت های ماورایی هستند. اگر از نظافتچی‌ها و مراقب‌های یک مدرسه بپرسید، هر کدوم از اونها داستان‌هایی برای گفتن دارن. مدارس اغلب محیط‌هایی پر از شدت عاطفی هستند و مانند این یکی ممکنه ساختمان مدرسه از لحاظ تاریخی هم مهم باشه. این مدرسه قدمتی به قرنها قبل داره. در طول سالها مدارس میتونن تاریخ زیادی جمع کنن، از جمله حوادث تراژیک، تصادفات، مرگ‌های زودرس یا حتی حضور ماندگار دانش آموزان و معلمان سابق میتونه به تسخیر مدرسه کمک کنه. تاریخ غنی این ساختمان‌ها اغلب باعث ایجاد داستان‌های روحی میشه که در طول نسل‌ها ادامه دارن. همچنین احتمال وجود کارهای ناتمام وجود داره. علاقه‌مندان به ماوراءالطبیعه معتقدند که اثرات عاطفی دوران کودکی میتونن نشانه‌هایی به جا بگذارن. از آنجایی که مدارس مکانی هستند که افراد بخش بزرگی از سالهای شکلگیری خود رو اونجا میگذرونند، ارواح ممکنه به دلیل احساسات ناتمام یا اهدافی که به پایان نرسیدن باقی بمونن. یک دانش آموز سابق که پایان تراژیکی داشته یا معلمی که به شدت به کار خود متصل بوده ممکنه در زندگی پس از مرگ به مدرسه متصل بمونه. انتقال مخفی. دوربین امنیتی یک رستوران یک ناپدید شدن مرموز رو درست خارج از درهای اون ثبت کرده. یک تیک تاکر این فیلم گیج کننده رو از یک انتقال بالقوه به اشتراک گذاشته. ناپدید شدن اونها به وضوح دیده میشه و بسیاری از مردم واکنش دیرهنگام به این رویداد غیرقابل باور دارن. اما زمانی که واکنش نشون میدن خیلی دراماتیکه. در حالی که بسیاری از کامنت ها فکر میکنن این یک ادیت مخفیه. خیلی های دیگه هم باور دارن که واقعا انتقالی صورت گرفته. هر چی که باشه قضاوت با شما.